بریم برای معرفی و پخت یکی دیگه از نانها و گرده های معروف استان به اسم گرده ذرتی که ذرت را بردیم آسیاب آرد کردیم و حالا مادر شوهرم که داره پختش رو انجام میده به آردش نمک اضافه میکنیم و با آب خیسش میکنیم و این خمیری که میبینید به دست میاد میذاریم یه شب تا صبح بمونه. بعدم میریم سراغ پختش. چه خوبه مال بار بنه بگشته شیرین باوه دست گل من دستم بود چی پارو پریا ای عزیزم اینو بناش دستمال هفت رنگ چی تیاد پیدا ندار به ایل چالن